روز 20 سپتامبر آمریکا توسط اگنتی رشد بین المللی به تاجیکستان بسته اول عبارت از تقریبا 115,000 ویای واکسن فایزر را تقدیم کرد. بیش از 210,000 واکسن باقی مانده باید آخر این هفته به تاجیکستان آورده شود. این ویاهای واکسن فایزر به تاجیکستان یک قسم خیریه حکومت آمریکاست که توسط مرکز دسترسی گلوبالی به واکسن ها علیه کووید 19 کوواکس به کشورهای دنیا تقدیم کردن 500 میلیون ویای واکسن را وعده داده است. این کمک خیریه علاوه بر 1.5 میلیون ویای واکسن های مدرن است که آمریکا پایان ماه ایول به تاجیکستان تقدیم کرد. همچنین کوواکس 461,440 ویای واکسن استرازینیکا را به تاجیکستان داد. سفارت آمریکا گفت علاوه بر این به مرکز ملی امگذرانی ها 8 یخدان 258 لیتره اولترا خنک تقدیم گردیده. یونیسف 5 تای آن را الکی نصب کرده است. سفارت با افتخار گفت حکومت ایالات متحده آمریکا در تکنولوژیایی که تاجیکستان بار اول استفاده میبرد سهم خود را گذاشته است. سفیر آمریکا در تاجیکستان جان مارک پامیرشایم تاکید کرد که این هجه نوی واکسن فایزر حیات بازم بیشتر آدمان را نجات خواهد داد. من افتخار میکنم که با تاجیکستان برای خاتمه بخشیدن به پاندمی همکاری میکنم. در یک جایگی ما میتوانیم به این آفت مرگاور خاتمه گذاریم و اقتصادیات خود را برقرار کنیم. ما من بعد نیز به مردم تاجیکستان در رفع این ویروس کمک خواهیم کرد و این بحران را یک جای پس سر میکنیم. سفارت میگوید ویای واکسن ها یک قسم کمک علاوگی هماهنگ شده برای تحکیم سیستم تندرستی تاجیکستان می باشند. خرید موادهای تعجیلی که به پیشگیری و نظارت سرایت مساعدت می کند، بهتر نمودن اقتدار لابراتوری های تاجیکستان، بهتر کردن نظارت، واکنش و نظارت بیماری های کووید 19، رشد و گسترش فراگیری تندرستی، ارتباط خطر و اشتراک جامعه و دستگیری گسترش واکسن کووید 19. بیماری ها سرحد ندارند. ایالات متحده آمریکا با تاجیکستان ادامه خواهد داد تا پاندمی کووید 19 را کاهش دهد، تأثیر خرابی آور اجتماعی و اقتصادی آن را کم نماید و جهان را برقرار کند تا که برای خروج آینده بازم بهتر آماده باشد. تاکید شده است در اطلاعیه سفارت آمریکا. بنا به آمار وزارت تندرستی تاجیکستان تا امروز حدود 5 میلیون ویای واکسن ضد کرونا ویروس را رایگان دریافت کرده. با شرافت این کمک ها الکی بیش از 2 میلیون از 5.8 میلیون اهالی کلانسال تاجیکستان حداقل یک ویای واکسن و بیش از 1 میلیون نفر هر دو ویای واکسن را گرفتند. تاجیکستان گرفتن واکسن ضد کرونا ویروس را برای شهروندان از 18 بالا حتمی اعلام کرده است و برای انجام پوره معرکه واکسینه زنی به تقریبا 12 میلیون ویای واکسن احتیاج دارد.